سبزی محلیش کولیه، در فصلی در سال 2 ماه داریم که خیلی هم گرونه سبزیش، حکم دارویی رو داره. بعد این پیاز چه جایگزینش میشه؟ پیاز سبزی خودش تموم میشه به اسم پیچه. خیلی خوشمزه است. بعد پختم با کره محلی چند میشه با یه لیوان دوغ سرو میشه. به همین سادگی ولی خوشمزگی و عالی و سالم و ارگانیک. نه منظور واسه کدوم منطقه است؟ جنوبی؟ آره این برای بندر عباس جنوبی. سلام. که یه رو دیگه بیا حاضر شد. آره دیگه. ولی معیوبت رو باید باید چقدر؟ پس اینو ببرم تا بیا اونو ببرم؟ بذار برای سوس و سبزی بذارم اونجور راده هستم رو کسی بروش نگرد نمیشون باش این الان اون مهدی آقا هست
آره اینم ببر. آره فقط دست لیوان دارم براشون میزنم. سینی میدونی